بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 538 که عبارت از اسکیمی کولایتس می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم نمایم. امیدوار هستم که این کیس دلچسب مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. طبق معمول یک سلسله اسلاید ها از وبسایت های آزاد استفاده شده به غرض تشویق بلند بردن سویه تعلیمی و همچنان آشنایی دکتران در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشه. از وبسایت هایی که امرای ما همکاری می کنند اظهار امتنان و تشکر می کنیم. سبب مراجعه مریض دردهای بطنی و ایصالات تشکیل میده. تاریخچه مریض بر ما حکایت میکنه که یک مریض 71 ساله می باشه نزد شما مراجعه میکنه همراه با دردهای شدید اپیگاستریک و پری امبلیکال ایریا از 3 روز به این طرف. شدت درد از 10 هفت می باشه. درد کدام انتشار نداره. وصف درد دو می باشه. همراه با قیاد و ایصالات می باشه. البته ایصالات آبی بوده و مخلوط با خون می باشه. تعداد ایصالات در یک روز 4 تا 6 بار می باشه. مریض از تو گرفتن انتیبیوتیک بستر شدن در کدام شفاخانه حکایه نمی کنه. ریویو اف سیستم به استثنای نقاطی که قبلا خدمت شما عرض کردم کدام نقطه مثبت دیگه دیده نمیشه. از نقطه نظر پس مدیکال هیستوری مریض سابقه هایپرتنشن، دیابت، کرونری آرتری دیزیز، هایپرلیپیدیمیا و ازما می داشته باشه. از نقطه نظر سرجیکال هیستوری مریض سابقه کابج و نی ریپلیسمنت می داشته باشه. فامیلی هیستوری نان کانتریبیوتوری الرژی نداره. ادویه که مریض در خانه از او استفاده میکنه عبارت از البیترول، متفورمین، لزینوپرل، آسپرین، استاتین و کاردیازم می باشه. از نقطه نظر پرسونال هیستوری مریض سیگرت، الکل و دراگ استفاده نمی کنه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص محسن می باشه، در کدام حالت دسترس قرار نداره. وایتال ساین مریض در حالت نرمال می باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن در معاینات بدنی مایلد، مادریت، تندرنس در لور ابدومن جاز میشه. همچنان در معاینه رکتال مریض گوایک پازیتیو می باشه. بقیه معاینات فیزیکی در نزد مریض نگاتیو می باشه. از نقطه نظر معاینات لابراتوری در سی بی سی مریض هموگلوبین مریض 11.8 و هماتوکریتش 36 یعنی انیمیا می داشته باشه. بی ام پی و سی ام پی مریض در حالت نرمال می باشه. الکتروکاردیوگرام مریض ساینس تاکیکاردیا و رایت بندل برانچ بلاک دیده میشه. در تشخیص شما کمک نمیکنه. چست اکسری مریض سابقه تورکاتومی کلپس بر شما نشان میده. در غیر از او انریمارکبل می باشه. البته کدام نمو پریتونیم در نزد مریض دیده نمیشه. کتسکن ابدومن بر شما نشان داده شده همراه با کانتراست. اگر شما توجه کنید در قسمت پایانی اینجا نرمال می باشه. البته باید به خاطر داشته باشین ضخامت مخاط در حدود 2 mm یا 2 میلیمتر می باشه. اگر از این قسمت و شما بالاتر می رفتین کانتراست قطعا دیده نمیتونین، یعنی مخاط کلون ها فوق العاده ضخیم شده می باشه که این نشان میده دلالت به کولایتس میکنه. همچنان اگر در کتسکن بعدی هم توجه کنین در اینجا میبینین که مخاط کلون ها مخصوصا دسندینگ کلون فوق العاده ضخیم شده و مواد کانتراست در داخلش به درستی داخل شده نمیتونه که خودش دلالت به کولایتس میکنه. همچنان در اینجا هم یک قسمت از کلون بر شما نشان میده که شما قسمت که شما توجه میکنین مواد کانتراست در اینجا دیده نشده. مخاط فوق العاده ضخیم به نظر میخوره که البته این دلالت به کولایتس میکنه. همچنان در اینجا کرونال ویوی کتسکن ابدومن بر شما نشان میده. البته اینجا مثانه از ادرار پل می باشه یا مملو می باشه. اگر شما توجه کنین دسندینگ کلون مواد کثیفه داخلش جای نشده بلکه فوق العاده مثل کیک و پوندیده می باشه، یعنی کولایتس می داشته باشه. البته در اینجا هم اگر شما توجه کنین ساجیتال ویو رو برای شما نشان میده. کانتراست قطعا داخل شده، داخل کلون نمیتونه و اینجا فوق العاده مخاط کلون ضخیم می باشه. GI consultation در نزد مریض گرفته میشه. تشخیصشان rectal bleeding most likely secondary to ischemic colitis می باشه. توصیه کلوناسکوپی در نزد مریض می کنن.
کولوناسکوپی در نزد مریض صورت میگیره در ناحیه سیگموید ایریا و همچنان در ناحیه descending کولون پلک های هموریج دیده شده میدانه که دلالت به اسکیمی کولایتس میکنه. البته از این نوع بایوپسی هم گرفته میشه. البته پلن جی آی تیم تشخیصشان پلک های هموریج در ناحیه سیگموید و descending کولون دیده میشه که دلالت به اسکیمی کولایتس میکنن. توصیهشان است که انتیبیوتیک برای 7 روز بایوپسی را فالو اپ کنین و اپتیمایز والیوم استاتس آف the patient. ریپورت بایوپسی سیگموید کولون، میوکوزال هموریج و همچنان اکوت آن کرونیک انفلیمیشن بعض نقاط فایبروتیک نشان میده. همچنان فوکال گلندیولار اتروفی تمام از این نقاط تشخیص اسکیمی کولایت میکنه. مرواریدهایی را که دکتر جوان ما درباره اسکیمی کولایت برای ما جمع آوری کرده قرار ذیل می باشه. البته این سلاید که از اپتودیت استفاده شده و ما از ناتشکر میکنیم. بیشتر اسکیمی کولایتس معمولا در descending کولون، سیگموید و رکتال ایریا بیشتر دیده شده میدانه. البته باید به خاطر داشته باشین در این سلاید برای شما سرکولیشن ام را نشان میده که معمولا توسط سیلیاک اکسس، سوپیریر میزانتریک، انفیریر میزانتریک و همچنان ایلیاک ارتری می باشه. البته باید به خاطر داشته باشین سوپیریر میزانتریک ارتری معمولا سمال انتستین و اسندینگ کولون و انفیریر میزانتریک descending کولورکتال ایریا را اروا می کنه. البته در این سلاید اسباب مختلفی کولونیک اسکیمیا را نشان میده. به طور مثال میزانتریک وینس ترومبوسیس که در او جمله هایپرکواگولیشن استیت، لمفوسیتیک فلیبایتس، پورتال هایپرتنشن، پانکراتایت شامل می باشه. اسمال ویزل دیزیز گروپ دیگر تشکیل میده که در او جمله دیابتیس، واسکولایتس، پولی ارتریت نودوزا، امیلویدوزیس، آنتی فاسفولیپید انتیبادی، روماتوید ارترایتس و دیشن می باشه. شاک گروپ عمده را تشکیل میده که در او جمله هایپوپرفیوژن استیت مثل کاردیاک فیلر، همودیالیسیس، پانکرایت، انافیلاکسیس شاک شامل می باشه. همچنان میکانیکال ابستراکشن در او جمله استرانگولیتد هرنیا، کولون کانسر، ادهیژن، رکتال پرولپس شامل می باشه. blood discrease یا hypercoagulation state، sickle cell disease، surgical intervention، اقسام مختلفی ادویه، mature vascular occlusion در او جمله mesenteric artery thrombosis، cholesterol emboli، colectomy، aortic dissection، aortic reconstruction، تمام از این اسباب مختلفی اسکیمیای کلون ها را تشکیل میده. نقاط را که درباره اسکیمی کولایت باید به خاطر داشته باشین، سبب عمده از این را میزانتریک اسکیمیا مخصوصا در اشخاص مسن تشکیل میده. در اکثریت از این مریضا اگر آنژیوگرافی صورت بگیره ناحیه معوفه تشخیص شده نمیتونه. معمولا 3 فیز می داشته باشه. فیز اول که به نام هایپر اکتیو فیز یاد میشه، معمولا متعاقب هایپوپرفیوژن دردهای شدید بطنی امراض اصالات خونی در نزد مریضا دیده میشه. از نقطه نظر پاتولوژی معمولا در نزد مریضا میکوزا و سب میکوزال هموریج دیده میشه و امراض با کانسرواتیو منیجمنت جواب فوق العاده مثبت میده. فیز دوم به نام پارالیتیک فیز یاد میشه. در این استیج دردهای بطن کم شده مگم دوامدار می باشه. آوازهای مایعی شنیده نشده، بطن مریضا متورم می باشه. فیز سوم که به نام شاک فیز یاد میشه معمولا 10 تا 20% واقعات تشکیل میده. در این استیج یک مقدار زیاد مایعات و الکترولایت در داخل جوف پریتونیم به شکل ترد سپیس جمع شده و باعث خونریزی و گانگرین امعا میگرده و در این فیز ایجاب عمل جراحی میکنه. این سلاید که از اپتودیت استفاده شده اوصاف تشخیصی کولونیک اسکیمیا و اسمال انتستینال اسکیمیا را نشان میده. معمولا در اشخاص مسن کولونیک اسکیمیا دیده میشه، اما اسمال انتستینال اسکیمیا در تمام عمرها دیده شده میدانه. پریسیپیتیتین فاکتور در مریضای کولونیک اسکیمیا نادر و در مریضای اسمال انتستینال اسکیمیا کامن می باشه. مریضای کولونیک اسکیمیا معمولا ضعیف به نظر نمیخوره، برخلاف مریضای اسمال انتستینال اسکیمیا فوق العاده ضعیف به نظر میخوره. دردهای بطنی معمولا
مایلد در کولونیک اسکیمیا می باشه، تندرنس همیشه وجود می داشته باشه. برخلاف در انتستینال اسکیمیا یا سمال انتستینال اسکیمیا درد فوق العاده شدید و تندرنس در مراحل ابتدایی دیده نمیشه. ایصالات خونی معمولا در کولونیک اسکیمیا بیشتر دیده میشه، اما در سمال انتستینال اسکیمیا کمتر دیده میشه. وسیله تشخیصی را در کولونیک اسکیمیا کولوناسکوپی تشکیل میده، برخلاف در سمال انتستینال اسکیمیا MRI و CT آنژیوگرافی به تشخیص شما کمک میکنه. در قسمت تداوی مریضایی که نن اوکلوزیو اسکیمیا می داشته باشند معمولا تداویشان سپورتیو یعنی IV فلوید، باول رست، امپریک، براد سپکترم انتیبیوتیک می باشه. البته مریضایی که کولونیک انفارکشن می داشته باشند در نزد از این مریضا هرچی زودتر باید عمل جراحی صورت بگیره. البته در ختم از این کیس کوتاه و دلچسب از تمام مسلکان در داخل افغانستان که این کیس ها را امرای ما تعقیب میکنن اظهار امتنان و تشکر میکنیم. باید خاطر نشان کنیم که در این کیس ها یک تعداد زیاد نقاط تدریسی و مرواریدهای در قسمت هیستری فیزیکال اگزامینیشن، معاینات لابراتواری، اکسری و تشخیص تفریقی و تداوی مریضا وجود داره که البته با استفاده از این نقاط شما میتونین حیات یک تعداد زیاد مریضای مردم شریف افغانستان نجات بدین. بناهن شریک ساختن این کیس ها بین تمام پروفشنال طبی اجر عظیم داشته و جیبه هر افغان شریف می باشه. البته یک نکته دیگر هم خدمت شما عرض میکنم که ما این کیس ها را در یک مدت بسیار کم به سرعت زیاد میخواهیم ثبت کنیم و همچنان داخل اینترنت بسازیم. بناهن یک سلسله اشتباهات تکنیکی، ترجموی، افادوی و اسپیلینگ در اینجا وجود داره. ما یقینی کامل داریم با بزرگواری که دارین این اشتباهات ما را عفو میکنه. همچنان باید خدمت شما عرض کنم برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، همکاری، پیشنهادات شما ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت و فیسبوک داکترز فار افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان nasseroria@yahoo.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.